این قاعده را امام صاحب مالک چیز کرد. اگرچه ابن ابی العز حنفی که نام کتابش است شرح عقیده طحاویه، این کتاب خود گفته که این او گفته ایره ام سلمه رضی الله تعالی عنها، ام المؤمنین همسر پیغمبر صلی ام سلمه گفت ایره روایت کرده موقوف و مرفوع. ام سلمه رضی الله عنها گفت ایره روایت کرده موقوف و مرفوع. موقوف چی رو میگن؟ که حدیث بالای صحابی توقف کرده باشه. مثلا ام سلمه صحابی است، همسر رسول الله صلی الله علیه و است، میگه این موقوف و مرفوع. مرفوع چی معنی؟ که ام سلمه ایره از پیغمبر صلی الله علیه و آله روایت کرده. امی گپه الاستواء معلوم والکیف مجهول والایمان به واجب والسؤال عنه بدعه. امام ابن ابی العز حنفی رحمت الله علیه او میگه که ام سلمه در کتاب خود نوشته کرده که امیر ام سلمه رضی الله تعالی عنها موقوف هم که یعنی خودش گپ گفته باشه، یا مرفوع به پیغمبر صلی الله علیه و سلم که از پیغمبر شنیده مرفوع بر از او گفته که قال رسول الله، یعنی حدیث پیغمبر است. باز شیخ ناصرالدین البانی که یکی از محققین حدیث است، باز او شرح عقیده طحاوی را احادیثش تخریج کرده، باز میگه که نه، مرفوع بودن از این ثابت نیست. همین روایت موقوف است بالای کی؟ بالای ام سلمه، یعنی حدیث موقوف است، این از صحابی از ام سلمه نقل شده و همچنان قول امام مالک است. پس خلاصی نتیجه میرسیم که همین قول یا همین سخن کی است؟ سخن ام سلمه و سخن کی است؟ سخن امام مالک. ام سلمه و امام مالک. پس این دو نفر گفتن. ام سلمه چون شاگرد مکتب نبوت است حتما از دل خود گپ نزده. وقتی که صحابی گپ میزنه، امیر اگرچه الفاظش از پیغمبر نیست لکن فهمش از پیغمبر است، که اما تو از پیغمبر هم تو فهمیده که در مسائلی که مربوط به غیب میشه، استوا و ید و وجه و یپایی که در قرآن مربوط به الله هست، و جاء ربک، پروردگارت آمد و پروردگار در آسمان هفتم پایان می شود. بعضی احادیث آمده سیز نه اینا کل ازیا چی است؟ یارا کل ازیا چی میگن؟ که معلوم والکیف مجهول. این قاعده است در کل ازی، والایمان به واجب والسؤال عنه بدعه. اگر یک گپ از ام سلمه باشه، ام سلمه چون شاگرد مکتب نبوت است، پس این فهمش شاید سخنان ام سلمه باشه موقوف از بالای از او توقف بالای موقوف چرا میگن؟ وقف کرده بالای ام سلمه. پس اگر ام سلمه گفته معنیش است که ام سلمه امی فهم از کی گرفته؟ از رسول اکرم صلی الله علیه و سلم امی ادب یاد گرفته. و اگر قول امام مالک است، امام مالک رحمت الله علیه یک عالمی است که یک کتاب هم در حدیث داره به نام موطأ مالک، کتاب بسیار کلان داره، مثل امام بخاری و امام احمد بن حنبل واره. کتاب حدیث امام مالک چی است؟ به نام موطأ هست. بعضیا موطا میگن و چی میگن و غلط است. موطأ همین قسم تلفظ درستش. این او موطأ مالک است. پس امام مالک هم محدث است که کتاب حدیث داره و هم رئیس یکی از مذاهب فقهی است. پس این هم دین خوب میفهمه. دین چی میفهمه؟ خوب میفهمه. پس این دوی از موضوع کده آیات قرآن خوبتر میفهمه. پس اونا چی گفتن؟ مثل ما ور نامدن که در غیبیات کلامکاری کنه، فلسفه بگوید. گفتن الاستواء معلوم والکیف مجهول والایمان به واجب والسؤال عنه بدعه. یعنی ما استوا را به خاطر که در قرآن آمده معلوم دار است و کیفیتش نمیفهمم، به خاطر که من بنده هستم به غیب نمیفهمم، و ایمان به او واجب است به خاطر ازی که در قرآن آمده، و سؤال عنه بدعه به خاطر ازی که اینمی کار بدعتکارا هستن که در این مسائل غیبی گپ میزنن.